ایمان را نعمت بزرگ بر جهان اسلام داشته است. چنانچه خدای ذوالجلال می فرماید واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، یعنی بر اسمان الله که عبارت از قرآن حدیث است تمسک ورزید و از هم دیگر جدا متفرق نشوید. البته اسلام عظیم علیه تفرق و چنگراهی که نشانی را بالای نشانی دیگر، گروهی را بالای گروهی دیگر، زبانی را بالای زبانی دیگر ترجیح و بدتری می دهد و مبارزه برخواسته آنها را مردود و باطل اعلان می کند. یگانه معیار فضیلت و بدتری در نظر دین و بین اسلام تقوا و دانش است که منافع بشری را تحقق می بخشد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم به سوی همین وحدت و مساوات اشاره نموده می فرماید مردم به مثل دانه های شانه با هم مساوی و برابرند. عرب را بالای غیر عرب جز به تقوا و پرهیزگاری دیگر هیچ فضیلتی نیست. ما که از قیدی و تن بیگانه ایم، چون نگه نوری تو چشمیم و یکیم. از حجاز و چین و ایرانیم ما، شبنمی یک صبح خندانیم ما. امتیازاتی نسب را پاک سود، آتشی او این خزو خاشاک سود. برادران گرامی، صلح و همبستگی در قرن 21 یک هدف ملی دین و هدف جهان سراسری قرار گرفته است. البته اسلام عزیز بشریت جهان را به سوی انسانیت صلح و وحدت و همبستگی جهانی سراسری میخواند. بزرگترین حرکت دشمن این است که در میان من و شما تفرقه ایجاد بکند. یکی را مزمک میخواند، یکی را پشتون، یکی را تاجک میخواند و دیگر را از ترکمن. همه گلهای یک چمنیم، همه بندگان خدا هستیم، امت رسول الله صلی الله علیه وسلم هستیم. عزیزان، باید بودهای تقصیب را که در جان من و شما قرار گرفته است را انفجار بدهیم و هم دیگر را برادرانه در آغوش بگیریم. تو ای کودک منش خود را ادب کن، مسلمان زاده ای ترکی نسب کن. برنگ احمر و خون و رگ و بود هم نازد اگر ترکی عرب کن. نه افغانیم، نه ترکیم، نه تتاریم، چمنزاریم و از یک شاخ ساریم. تمیز زورنگ بر ما حرام است که ما پرورده یک نو بهاریم. نیست از روم و عرب پیوند ما، نیست تا بندی نسب پیوند ما. کر نسب را جز و ملت کرده ایم، رخنه در کاری و قوت کرده ایم. دل به محبوب حجازی بسته ایم، زین جهت با یک دیگر پیوسته ایم. مسلمانان عزیز، بیدار و فداکار، جنبنده و جهنده، آگاه و دانا باشید. اتحاد هم بستگی، اتفاق هم پرچگی در هر مکتب و مدرسه تان باشد. حقیقت نواهای دشمنان را دریابید. اگر ما و شما مسلمان ها متحد شویم، یقین است که ما از تمام مکرها و پلانهای دشمنان در امان خواهیم بود. به امید وحدت امت اسلامی از توجیه آن جهان سپاس.